أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: روایاتی از زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درباره جنگ بدر ذکر می شود. جزئیات بیشتری در این رابطه ارائه کرده. در رابطه با حسن رفتار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با اسیران پس از پایان جنگ بدر در طبقات ابن سعد آمده است که هنگام ورود اسیران بدر عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عباس نیز در میان آنان بودند. به همین خاطر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تمام شب را نخوابیدند. یکی از اصحاب از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسید: ای رسول خدا، چه چیزی شما را بیدار نگه داشته است؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: صدای زجر از عباس. بعد یک نفر رفت و زنجیرهای حضرت عباس را باز کرده. او را بسته بود و زنجیر را کمی شل کرده. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: چه شده است؟ دیگر صدای زجر عباس را نمیشنوم. مردی پاسخ داد: بندهای او را کمی شل کردم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: پس باید به تمامی اسیران همین کار را بکنید. اینطور نباشد که به خاطر خویشاوندی یک نفر قید و بند یک نفر را باز کنید. در رابطه با اسیران جنگ بدر حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه جزئیاتی را در سیره خاتم النبیین بیان کردند. نوشتند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 3 روز در وادی بدر ماندند. این زمان برای تکفین، دفن شهدا و مراقبت از زخمی ها گذشت. همچنین در این ایام غنایم جمع‌آوری و دستبندی شد. اسیران کافران که 70 نفر بودند در اختیار مسلمانان مختلف قرار دادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مسلمانان دستور دادند که با اسیران به نرمی و مهربانی رفتار کنند و اطمینان حاصل کنند که از راحتی آنها مراقبت شود. اصحاب که عشقی پرشور به برآوردن تمام خواسته‌های مولای خود داشتند به این توصیه چنان شگفت‌انگیز عمل کردند که مانند آن در تاریخ جهان یافت نمی شود. از میان این زندانیان یکی از زندانیان به نام ابو عزیز بن عمیر میگوید: انصار به دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به من نان پخته میدادند ولی خودشان خرما میخوردند. اغلب اوقات چنین اتفاق میافتاد که حتی یک تکه نان داشتن به من میدادند و خودشان نمیخوردند. اگر با خجالت آن را به آنها برمیگرداندم اصرار میکردند که آن را داشته باشم.
به زندانیانی که لباس کافی نداشتند لباس مهیا شد. همین گونه عبدالله بن ابی پیراهن خود را به عباس داد. سر ویلیام میور با این جمله به رفتار محبت آمیز با این زندانیان اعتراف می کنند. طبق دستور محمد صلی الله علیه وسلم انصار و مهاجران از اسیران پذیرایی کردند و با آنان با محترمانه رفتار کردند. یکی از این اسیران در روزهای بعد گفت درود بر مردان مدینه. گفت ما را سوار کردند در حالی که خودشان راه می رفتند. نان گندمی را کم بود ولی به ما می دادند تا بخوریم و خودشان به خرما بسنده می کردند. سر ویلیام میور می افزاید تعجب می کنم چند تن از زندانیانی با رفتار محترمانه مسلمانان اسلام را قبول کردند و فی الفور آزاد شدند و کسانی که هنوز ایمان نیاورده بودند این روش برای آنها تأثیر مساعدی گذاشت. در اهمیت و تأثیر جنگ بدر آمده است که هنگامی که عبدالله بن رواحه و زید بن حارث بشارت پیروزی در جنگ بدر را به مدینه آوردند، با شنیدن بشارت پیروزی از آنان دشمنان خدا کعب بن اشرف به تهمت زدن آنان پرداخت و گفت اگر محمد صلی الله علیه و آله و سلم این رهبران برجسته ای را کشته است، بهتر است در درون زمین بروم یا نروی آن، یعنی مردن بهتر از زنده ماندن است. علامه شبلی نعمانی در کتاب خود با بیان نتیجه جنگ بدر می نویسد که جنگ بدر تأثیرات گوناگونی بر اوضاع مذهبی و اجتماعی داشت. این در واقع اولین گام برای پیشرفت اسلام بود. همه رهبران برجسته قریش که مانند دیوارهای آهنین در راه اسلام بودند هلاک شدند. پس از مرگ عتبه و ابو جهل رهبری قریش به ابو سفیان رسید و سلسله امویان آغاز شد، ولی قدرت واقعی قریش نسبت به قبل کاهش یافت. در مدینه عبدالله بن ابی بن سلول همچنان آشکارا خود را کافر اعلام می کردند، اما اکنون به نظر می رسید که در چارچوب اسلام آمده است. پس از پیروزی بدر اسلام را به صورت ظاهری پذیرفت، هرچند تا پایان عمر منافق ماند و در همین حال از دنیا رفت. بقیه قبایل عرب که شاهد این حوادث بودند اگرچه به پیروزی نرسیدند اما عقب نشینی کردند. بسیاری از قبایل با این که اسلام نیاوردند اما قطعا پس از دیدن پیروزی بعد عقب نشینی کردند. آنها از مکر علیه مسلمانان دست برداشتند یا ترسیدند. علاوه بر این تغییر وضعیت تحولات جدیدی در میان مخالفان پدید آمد. قبلا با یهودیان پیمان بسته بود که در هر شرایطی در کنار آنها بیستند، اما این پیروزی آتش حسادت را در درونشان برافروخت و نتوانستند آن را خاموش کنند. پیش از این قریش فقط با خزرمی ناله می گفتند، اما پس از جنگ بدر هر خانواده محل عزاداری بود و هر کودکی در مکه برای گرفتن انتقام کشته شدگان در جنگ بدر بیقرار بود. به خاطر همین واقعه سویک و جنگ احد نتیجه همین شور و اضطراب آنان بود. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه با ذکر نتیجه جنگ بدر چنین می نویسند تاکنون بسیاری از قبایل اوس و خزرج همچنان بر شرک ایستاده بودند. پیروزی بدر جنبشی را در میان این مردم به دنبال داشت و با مشاهده این پیروزی با شکوه و خارق‌العاده‌ای عده زیادی از آنان به حقیقت اسلام یقین پیدا کرده بودند. پس از آن عنصر بتپرستی به سرعت در مدینه کاهش یافت، اما عده‌ای نیز بودند که این پیروزی اسلام
آتش کینه و حسادت را در دل آنها برافروخته بود. مخالفت آشکار را عاقلانه دانستند. ظاهرا اسلام را پذیرفتند، اما از درون به دنبال ریشه کن کردن آن بودند و به حزب منافقین پیوستند. برجسته این افراد در میان نام برده عبدالله بن ابی سلول بود که یکی از سران مشهور قبیله خزرج بود. به دلیل ورود پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به مدینه پیش از این دچار شوک سلب رهبری از ایشان شده بود. پس از بدر این فرد ابتدا مسلمان شد، اما دلش از کینه، توزی و دشمنی با اسلام کنده بود. او پیشوای نفاق بود و مخفیانه دست به توطئه‌های علیه اسلام و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم زد. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در ادامه می‌فرمایند جنگ بدر هم بر کافران و هم بر مسلمانان تأثیر عمیق و ماندگاری داشت. به همین دلیل این نبرد در تاریخ اسلام از اهمیت ویژه‌ای برخوردار است، تا آنجا که قرآن کریم این جنگ را یوم الفرقان نامیده است، یعنی روزی که از میان اسلام و کفر فرق آشکار گذاشته است. شکی نیست که جنگ‌های دیگری نیز بعد از آن بین قریش و مسلمانان رخ داد و برخی از آنها بسیار شدید بود. مسلمانان در مقاطعه با موقعیت‌های حساسی مواجه می‌شدند، اما در جنگ بدر ستون فقرات قریش شکسته بود که پس از آن هیچ عمل جراحی نمی‌توانست آن را برای همیشه ترمیم کند. تا آنجا که به تعداد تلفات جنگ این شکست بزرگی نبود، کشته شدن 70 یا 72 رزمنده برای قومی چون قریش به هیچ وجه نمیتواند یک ویرانی ملی تلقی شود. در جنگ احد این تعداد تلفات مسلمانان بود، اما این باخت حتی مانع موقت در مسیر پیروزی مسلمانان نشد، هرچند مسلمانان در آن زمان بسیار ضعیف بودند. پس چرا جنگ بدر را یوم الفرقان نامیدند؟ در پاسخ به این سوال بهترین پاسخ در آیات قرآن کریم آمده است: یقطع دابر الکافرین، یعنی همانا در آن روز ریشه کافران قطع شد. یعنی ضربه جنگ بدر به ریشه کافران خورد و تیکه تیکه شد. اگر همین ضربه به جای ریشه به شاخه ها می خورد، صرف نظر از این که چقدر ضرر می کرد، این ضرر در مقایسه با آن چیزی که واقعا متحمل شده بود چیزی نبود. اما این ضربه به ریشه این درخت سرسبز را در چند لحظه به تلی از زغال سنگ تبدیل کرد. فقط آن شاخه های زنده ماندن که قبل از خشک شدن خود را به درخت دیگر متصل کرده بودند. بنابراین در میدان بدر خسارات قریش با تعداد مردگان سنجیده نمی شود، بلکه چه کسانی مردند. وقتی از این منظر نگاهی به تلفات قریش می اندازیم، جایی برای کوچکترین تردید و رد باقی نمی ماند که در بدر ریشه قریش به راستی قطع شد. عتبه، شیبه، امیه بن خلف، ابو جهل، عقبه بن ابی معیط و نضر بن حارث و غیره که متحرک قریش بودند، برجسته ترین آدم های قریش بودند. این روح برای همیشه از قریش در وادی بدر به پرواز در آمد و مانند جسمی بی جان رها شدند. به همین دلیل جنگ بدر را یوم الفرقان می نامیدند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در این باره می فرمایند: این همان جنگی است که خداوند متعال در قرآن کریم آن را فرقان نامیده است و در این جنگ بود که سران عرب که خانه های خود را ترک کرده بودند و ادعا می کردند که اسلام را یک بار برای همیشه نابود خواهند کرد، ولی خودشان از بین رفتند. آنها طوری محو شدند که امروز نامشان فراموش شده است. مگر نام آنها یادآوری می شود، وابستگی به آنها مایه افتخار نیست، بلکه مایه رسوایی است.
سرانجام خداوند متعال با این جنگ پیروزی بزرگی را نصیب مسلمانان کرد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در ادامه می‌فرمایند شکی نیست که پس از این نبرد نیز مسلمانان مورد ظلم و ستم قرار گرفتند و در موارد مختلف مجبور به جنگ با کافران شدند. اما جنگ بدر بی تردید نیروی کافران را در هم شکست و قدرت مسلمانان را در برابر آنان به نمایش گذاشت. جنگ بدر که در قرآن کریم از آن به عنوان فرقان یاد شده است، در کتاب مقدس نیز پیشگویی شده است. در کتاب اشعیا فصل 21 آیه 13 تا 17 آمده است: پیشگویی علیه عربستان. در صحرای عربستان اردو میزنید. ای کاروانیان داوانیان، برای خوش آمدید تشنگان آب بیاورید. ای ساکنان سرزمین تیما، برای فراریان غذا بیاورید. آنها را از شمشیر کشیده، از کمان خمیده و از گرمای جنگ گریخته‌اند، چون خداوند به من خبر داده است در ظرف 1 سال همانطور که خدمتگار مقید آن را حساب می کند تمام شکوه قیدار به پایان می رسد. بازماندگان کمانداران رزمندگان قیدار اندکان بود. خدای اسرائیل گفته است. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند در این سخنان حضرت یسایا پیشگویی شده بود که دقیقاً 1 سال پس از هجرت جنگی در عربستان رخ خواهد داد که شکوه قیدار را به خاک می اندازد. کسانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را متهم به فرار می کنند در حضور لشکریان خود فرار می کنند. حالت آنها این خواهد بود که اجساد فرماندهان و سردارانشان در میدان نبرد رها می شود و در نهایت سرزمین مکه سرداران خود را از دست می دهند و در نتیجه قدرتی را که در گذشته داشته از دست می دهد. قرآن کریم نیز شب 11 را پیش بینی کرده است که درست 1 سال پس از هجرت نیروی کافران شکسته می شود و مسلمانان پیروزی و فتح را فرا می گیرند. دقیقاً پس از 1 سال جنگ بدر رخ داد که در طی آن بسیاری از رهبران بلند پایه کشته شدند و مسلمانان بر آنان به پیروزی چشمگیری دست یافتند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در ادامه می فرمایند تفکر کنید اول رمضان بعد از آمدن به مدینه 10 سال از این پیشگویی گذشته بود. ماه رمضان سال 11 آغاز شده بود. پس از سپری شدن این سال در آغاز سال 11 در 17 رمضان جنگ بدر رخ داد و در آن کافران برجسته کشته شدند و به حملات وحشیانه آنها پایان یافت. شب 11 که بر مسلمانان چیره شده بود گذشت. مسلمانان با عنایت و یاری خداوند متعال طلوع فجر و پیروزی را دیدند. در مورد فضیلت اصحابی که در جنگ بدر شرکت کردند نقل شده است که حضرت جبرائیل علیه السلام نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد. گفت در میان مسلمانان چه رتبه‌ای برای شرکت کنندگان در جنگ بدر قائل هستید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در پاسخ فرمودند آنها بهترین مسلمانان هستند یا مانند آن. فرشته جبرائیل علیه السلام گفت فرشتگانی که در جنگ بدر شرکت کردند نیز مقام بالایی دارند. ماجرایی را که میخوام الان نقل کنم قبلا در مورد حضرت علی رضی الله عنه ذکر شده است، اما به دلیل اهمیت آن در این زمینه مجددا به آن اشاره میکنم. عبیدالله بن ابی رافع روایت میکند که حضرت علی رضی الله عنه شنیدم که میگفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم من و زبیر و مقداد بن اسود را فرستادند و دستور دادند به روضه خاخ برویم و در آنجا زنی شتر سوار را میبینید که نامه‌ای دارد که باید آن را مصادره کنید.
یا آن را بیاورید. ما اسبای خود را به صورت تاختیم، حرکت کردیم. وقتی به روضه خاک رسیدیم زنی را دیدیم که شتر سوار بود. از او خواستیم نامه را تحویل دهد. گفت نامه‌ای ندارم. ما در جواب گفتیم نامه را باید به ما بده وگرنه لباست را در می آوریم و بازرسی می کنیم. در آخر او نامه را از موهایش بیرون آورد و به ما داد. نامه را به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم دادیم. وقتی نامه باز شد نوشته شده بود از حاطب بن ابی بلته به اهل مکه. ایشان را از طرح پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آگاه می کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم حاطب را احضار کردن و پرسیدن ای حاطب این چیست؟ گفت ای رسول خدا صلی الله علیه وسلم در مورد من عجله نکنید. من مردی هستم که در میان قریش ساکن شدم. من بومی آنها نیستم. سایر اصحاب مهاجر شما در مکه خویشاوندانی دارند که به وسیله آنها خانه و ثروت خود را تأمین می کنند. چون من در میان آنها خویشاوندی ندارم با این کار می خواستم لطف آنها را جلب کنم تا به من توجه کنند. من این کار از روی کفر یا ارتداد انجام ندادم، زیرا پس از پذیرش اسلام هرگز کفر را ترجیح نمی‌دهم. او میگوید پس از پذیرش اسلام و قلب واقعی هرگز به کفر کشیده نمی شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با شنیدن این سخن فرمودند تو راست گفتی. حضرت عمر گفت ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم به من اجازه بدهید گردن این منافق را بزنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند او در جنگ بدر شرکت کرد تو نمیدانی، ولی خداوند درباره اصحاب بدر گفته است هر چی میخواهی بکنید، من گناهانتان را پوشیدم. یعنی آنها دیگر مرتکب گناهان کبیره نمیشوند و به سرنوشت خوبی خواهند داشت. این بدان معنا بود که این افراد در حالت ناباوری نمیمیرند. پس از الفاظ حضرت حاطب همانطور قبلا گفتم معلوم می شود که کفر پس از پذیرش اسلام هرگز پسندیده نمی شود. حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت می کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودند شاید خداوند متعال به اصحاب بدر به رحمت نگاه کرده و فرموده است هرچی می خواهید بکنید که من شما را بخشیدم. به عبارت دیگر غیر از کفر خدای متعال از خطاهای رایج و کوچیک آنها نیز می‌آمرزد. خداوند متعال نیز با این سخنان اطمینان داد که هرگز دچار کفر نخواهند شد و عاقبتشان به نیکی خواهد بود. منظور از این کلمات نیز همین است حتی اگر خطا یا گناهی مرتکب شود در ضعف انسان است که خداوند متعال آن را می‌بخشد. ام المؤمنین حضرت حفصه رضی الله عنها نقل می کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند امیدوارم کسانی که در بدر و حدیبیه شرکت کردند انشاءالله هرگز وارد آتش نمی شوند. این منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیا و هیچ کس شما نیست مگر آن که وارد آن خواهد شد این امر بر پروردگارت قضای حتمی است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده آیا این سخنان خداوند متعال را نشنیده اید؟ سپس نیکوکاران را نجات می دهیم و ستمکاران را در آنجا به زانو در می آوریم. حتی در دوران خلافت حضرت عمر رضی الله عنه که هزینه های نقدی صحابه وصل می شد کمک های اصحاب بدر متمایز بود. خود اصحاب بدر به شرکت در جنگ افتخار می کردند. سر ویلیام یور می نویسد اصحاب بدر از برجسته ترین افراد جامعه به شمار می رفتند. هنگامی که سعد بن ابی وقاص در 80 سالگی به رحلت نزدیک رسید گفت لباسی را که در جنگ بدر پوشیده بودم، لباسی را که برای این روز پس انداز کرده بودم برایم بیاورید.
این همان سعدی بود که در زمان بدر در اوج خود بود و بعداً ایران را فتح کرده. بنیانگذار کوفه بود و والی عراق شد. اما از نظر او همه افتخارات دیگر با افتخار شرکت در جنگ بدر قابل مقایسه نبود. عبایی را که در روز بدر آراسته بود از همه لباس محترم تر می دانست. آخرین آرزویش این بود که در قبرش دفن شود در حالی که در همان لباس پوشیده بود. اهمیت و فضیلت اصحاب بدر را از این جهت می توان دریافت که در یکی از نشانه های ظهور مهدی در این امت که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فرموده بودند که کتابی که در آن نام 313 اصحاب به تعداد اصحاب بدر آمده بود. بنابراین حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند در حدیث معتبری آمده است که مهدی ما کتابی دارد که نام 313 نفر از اصحابش در آن نوشته شده است. اینجا ذکر این نکته ضروری است که این پیشگویی امروز محقق شده است. پیداست که پیش از این در این امت حتی یک نفر نبود که مدعی مهدی باشد و در زمان او چاپخانه وجود داشته باشد و یا کتابی داشته باشد که بتواند نام 313 نفر را در آن بنویسد. البته اگر این کار در حیطه تلاش بشر بود پیش از این می توانستند افراد زیادی وجود داشته باشند که به دروغ درباره خود ادعای داشته باشند. اما واقعیت این است که پیشگویی های خداوند دارای چنان مقتضیات خارق‌العاده است که دروغگو نمی تواند از آنها سوء استفاده کند و وسایلی که در اختیار راستگویان قرار می گیرد در اختیار آنها قرار نمی گیرد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند شیخ علی حمزه بن علی مالک طوسی در کتاب جواهر الاسرار خود که در سال 840 هجری قمری به چاپ رسید در مورد مهدی ما چنین می نویسد که ترجمه آن چنین است: مهدی از تهکده‌ای به نام کده خواهد آمد. در واقع نسخه عربی قادیان است. سپس میگوید خداوند حقانیت آن مهدی را ثابت می کند و دوستانش را از دور و نزدیک جمع می کند که از نظر تعداد با اهل بدر برابری می کنند، یعنی 313 می رسند و نام و شخصیت و صفاتشان در کتابی چاپ شده نوشته می شود. با این حال من قبلا 313 نام را در آینه کمالات اسلام نوشتم و برای تایید بیشتر آن 313 نام را یک بار دیگر در اینجا می نویسم. حضرت مسیح موعود علیه السلام این را در ضمیمه کتاب انجام آتم نوشته‌اند. هر فرد منصفی باید بداند که این پیشگویی دیگری است که به نفع من محقق شد. با توجه به آنچه در روایت آمده است از ابتدا باید بیان کرد که همه این اصحاب دارای صفات و صدق و تقوا هستند و تا جایی که خداوند متعال به آن آگاهست برخی در محبت و عبادت به خدا و اشتغال به عبادت بر دیگران برتری داشتند. ملاحظه کنید که این 313 مخلصان برگزیدگان که در این کتاب از آنها یاد شده است حقوق همین پیشگویی است که در روایات پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آمده است. در این پیشگویی نیز عبارت کده آمده است که به وضوح به قادیان اشاره دارد. تمام متن در این حدیث این است که مهدی موعود در قادیان متولد می شود که کتابی چاپ شده دارد که نام 313 نفر از دوستانش در آن نوشته شده است. همه می دانند که نمی توانم نام شهر قادیان را در کتابهایی بنویسم که 1000 سال پیش نوشته شده است. ماشین چاپی هم درست نکردم که بتوانم به خاطر آن بتوانم بگویم چاپخانه را در این دوره برای همین کار اختراع کردم. من ماشین چاپ را اختراع نکردم. آوردن 313 اصحاب مخلص هم از توان من خارج بود. در حقیقت خداوند متعال این وسایل را برای تحقق پیشگویی رسولش اجرا کرد.
حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان شباهت های پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت موسی علیه السلام در جنگ بدر می فرمایند همانند بنی اسرائیل بندگان خداوند 13 سال در مکه از دست کافران دچار مشکلات بزرگی شدند. این مشکلات بسیار بیشتر از مشکلاتی بود که فرعون بر بنی اسرائیل تحمیل کرده. سرانجام این افراد راستباز به همراهی کسی که عادل‌ترین آنها بود و در راهبری‌اش از مکه گریختند، درست مانند بنی اسرائیل. سپس مردم مکه به تعقیب آنها پرداختند تا آنها را بکشند، مانند فرعون که بنی اسرائیل را تعقیب کرد تا آنها را بکشند. سرانجام در نتیجه این تعقیب و گریز بود که در بدر با ویرانی مواجه شدند، همچنان که فرعون و لشکریانش در رود نیل با ویرانی مواجه شدند. برای کشف این ارتباط بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با دیدن جسد ابوجهل در بین کشته شدگان بدر فرمودند که این شخص فرعون این امت است، همان گونه که فرعون و لشکریانش در رود نیل هلاک شدند. امری بود که شاهد و تجربه آن بود و هیچ کس نمیتوانست به آن اعتراض کند. تعقیب ابوجهل و لشکریانش نیز در جنگ بدر به شکست انجامید. امری شاهد و تجربه بود که انکار آن احمقانه و حماقت بود. مردمی که به بنی اسرائیل شباهت داشتند، آن قوم خدایی که توسط رهبر و مولای ما از ظلم و ستم مکی رهایی یافتند. پس از جنگ بدر مانند بنی اسرائیل در سواحل رود نیل سرود خواندند. آن سرودهای عربی که در دشت بدر خوانده میشد امروز در کتابها باقی مانده است. سپس در مورد دیگر حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند مثالی که در تورات در کتاب استثنا آمده است مثال همان پیامبری است که با کمک الهی 13 سال همراه با امت خود سختی ها و هر نوع مشکل را متحمل شد و سرانجام با جماعت خود گریخت و تعقیبش کردند. سرانجام در مدت چند سال در نبرد بدر ابوجهل و قومش با شمشیرهای تندرو و مورد اصابت قرار گرفتند، همانطور که فرعون و لشکریانش بر اثر سرعت رودخانه نیل هلاک شدند. با وضوح با تمام قوا نگاه کنید چطور هر دو اتفاق مصر و مکه شباهت دارند. در قرآن کریم آمده است ولقد نصرکم الله ببدر و انتم اذلة، و خداوند شما را در حالی که ناتوان بودید کمک کرده. حضرت مسیح موعود علیه السلام در کتاب خطبه الهامی ضمن ذکر شباهت ظریف بین بدر و قرن 14 می‌فرمایند ترجمه اردو چنین است: عدد 400 بعد از هجرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است تا وعده خاتم الانبیا صلی الله علیه و سلم که در کتاب مبین بیان شده محقق شود. یعنی بیان خداوند ولقد نصرکم الله ببدر و انتم اذلة در این آیه مانند بینایان تدبر کنید، زیرا این آیه به 2 بدر اشاره دارد. اول بدر بود که به یاری اولیه آمد و بدر دوم نشانه‌ای بود برای آیندگان. شکی نیست که این آیه اشاره ظریف به آن زمان در آینده دارد که قرار بود مانند شب بدر باشد و 400 سال بعد از 1000 سال تجلی کند. این استعاره است که خداوند متعال هنگام ذکر شب بدر به کار برده است. علاوه بر این میپذیریم که این آیه دارای معنای دیگری نیز میباشد که مربوط به زمانهای گذشته است، چنان که علما به خوبی میدانند، زیرا این آیه دارای 2 دیدگاه است: 2 وقت کمک و 2 بدر است. یک بدر مربوط به زمانهای گذشته است و بدر دیگر مربوط به زمانهای آینده است که مسلمانان در وضعیت بسیار پستی قرار میگیرند، چنان که در زمان کنونی شاهد آن هستید. اسلام مانند حلال ماه
شروع شد و مقرر شد که در آخر الزمان به فرمان خداوند به ماه کامل بدر تبدیل شود. از این رو حکمت خداوند متعال حکم کرده است که در این قرن اسلام مانند بدر ماه کامل شود که از نظر تعداد نیز شبیه بدر باشد. همین معنی است که خداوند متعال در کلمات بیان می کند: ولقد نصرکم الله ببدر و انتم اذلة. و خداوند شما را در بدر در حالی که ضعیف بودی یاری کرد و کمک کرد. پس در این امر با دقت فکر کنید، مانند جاهلان مباشید. در واقع وایه عربی لقد نصرکم با توجه به سایر جهات آن به عنوان ینصرکم به کار رفته است، همچنان که برای صاحبان فهم آشکار است. لذا خداوند متعال برای اسلام مقرر فرموده است که پس از 2 مرتبه ضعف اسلام را نیز 2 مرتبه گرامی بدارند. در مقابل یهودیانی که به عذابشان مقرر شده بود که بعد از 2 عزت 2 خواری داشته باشند، چنان که در روایات آن فاسقان و ظالمان در سوره بنی اسرائیل می‌خوانید، در زمانی که مسلمانان در مکه باید ذلت را تحمل کنند، خداوند به آنها وعده داده: اوذینا للذین یقاتلون بانهم ظلموا و ان الله علی نصرهم لقدیر. به کسانی از مؤمنان که مشرکان به آنان کارزار کرده‌اند رخصت جهاد داده شده است، چرا که ستم دیدن و خداوند بر یاری دادن آنان تواناست. خداوند با گفتن به آنها کمک کن نشان داد که کافران به دست مؤمنان عذاب خواهند شد و این وعده خدا در روز بدر که کافران بر اثر شمشیرهای مسلمانان کشته شدن محقق شد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: وضعیت قرن 14 مانند آن چیزی است که در روز بدر رخ داد و خداوند در مورد آن می‌فرماید: ولقد نصرکم الله ببدر و انتم اذلة. و خداوند تو را در بدر در حالی که ضعیف بودی یاری کرده. این آیه در واقع حکایت از پیشگویی دارد. هنگامی که در قرن 14 اسلام ضعیف و ناتوانا می شود، خداوند به وعده خود به کمک آن آمد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند: ببینید که چگونه در بدر به صحابه کمک شد و آمده است که این کمک در زمانی به آنها داده شد که تعدادشان کمتر بود. کفر در آن بدری شکن شد. در کنار ظهور نشانه‌های خارق‌العاده‌ای در بدر، پیشگویی درباره آینده نیز وجود داشت. این در آن است که بدر نام ماه کامل نیز است. این نشانه‌ای از تجلی یار خداوند متعال در قرن 14 است. قرن 14 همان قرنی است که حتی از زنان درباره آن میگویند قرن 14 با خود خیر و برکت خواهد داشت. سخنان خداوند ثابت شد که در قرن 14 به خواست خداوند متعال به روز احمد در شخص من تجلی یافت. مسیح موعود علیه السلام درباره خود فرمودند که او روز احمد است که در واقع بدر پیشگویی شده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او سلام گفتند، یعنی حیف است که وقتی ماه قرن 14 تجلی یافت به او برچسب انگیزه های خود خانه زدند. وی بر کسانی که دیدند اما نادیدند، که در زمانه زندگی می‌کردند اما آن را نمی‌شناختند، کسانی که بر منبرهایشان گریه می‌کردند و می‌گفتند در قرن 14 این اتفاقات افتاد، مردند. حالا بمانند کسانی که پای منبرهایشان می‌ایستند و می‌گویند آن که آمده دروغگوست. چه مشکلی با آنها دارد؟ چرا نمی‌بینند و چرا فکر نمی‌کنند؟ در آن زمان خداوند متعال در بدر کمک کرد و به افراد ضعیف کمک کرد، در حالی که فقط 313 نفر در میدان جنگ حضور داشتند و جمعاً 2 یا 3 شمشیر چوبی داشتند. در میان 313 نفر بیشتر جوانان بودند. چه حالت ضعیف تری میتواند وجود داشته باشد؟ از سوی دیگر نیروی عظیمی متشکل از جوانان مجرب در جنگ شرکت کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هیچ وسیله ظاهری در اختیار نداشتند
در این هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم دعا کردند: خداوند، اگر امروز این حزب را نابود کنی، دیگر کسی را برای پرستش تو باقی نخواهد ماند. گوش کنید، من با اطمینان کامل میگویم که وضعیت امروز مانند بدر است. خدای متعال به همین خاطر جماعت آماده می کند و در آن همان وایه بدر و اذله موجود است. عدد 14 از این نظر ارتباط بسیار عمیقی دارد. ماه قرن 14 حامل می شود. خداوند متعال در ذیل به همین نکته اشاره می کند: ولقد نصرکم الله ببدر و انتم اذله. و خداوند شما را در بدر در حالی که ضعیف بودید یاری کرد. در آن زمان نیز امت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم کوچک بود و با این حال بر دشمن غلبه کردند. و اکنون بدر عصر حاضر ما نیز هست. حضرت قاضی عبدالرحیم در کتاب خاطرات خود 17 فوریه 1904 میلادی با توجه به الهام واقعی غزوه بدر را فراموش نکنید می نویسند: دیشب حضرت مسیح موعود علیه السلام خوابی دیدند که کسی گفت که واقعی جنگ بدر را فراموش نکن. خداوند متعال اهمیت جنگ بدر را به ما القا کند و علت ظهور بنده واقعی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را درک کنیم. خداوند متعال به جماعت توفیق عنایت فرماید تا اهمیت واقعی بدر را درک کنند و ما غلام صادق پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را بشناسیم و از این شایستگی بازیابی عظمت و شکوه دسترفته خود پیدا کنیم. اکنون میخواهم در رابطه با جلسه سالیانه صحبت کنم. به خواست خدا جلسه سالانه بریتانیا از جمعه آینده آغاز می شود. امسال پس از وقفه حدوداً 3-4 ساله تعداد زیادی از مهمانان برای شرکت خواهند آمد. در واقع مهمانان دارند می آیند. خداوند متعال به همه مسافرین آسایش و راحتی عنایت فرماید و به سلامتی به اینجا برسند. باشد که آنها برکات واقعی را از هدف جلسه بگیرند. همینطور باشد که همه احمدی های مقیم انگلستان با شور و شوق و روحیه واقعی در جلسه شرکت کنند. تنها با این هدف که در ایام جلسه برای رسیدن به اجر معنوی تلاش کنند. تمامی کارکنانی که در طول جلسه به وظایف مختلف منصوب شده‌اند باید در خدمت همه شرکت کنندگان جلسه به عنوان مهمانان حضرت مسیح موعود علیه السلام تلاش کنند. این بار تخمین زده می شود که تعداد شرکت کنندگان افزایش یابد و به همین دلیل ممکن است که کاستی های سازمانی باقی بماند. ولی انشاءالله امیدوارم جماعت انگلستان اونقدر در تشکیلات خود با تجربه شده باشد که اکثریت مسائل را قبلا حل کرده باشد و فقط کاستی های جزئی باقی خواهد ماند. علاوه بر این در صورت بروز هر گونه مشکل آنها باید بتوانند آنها را به بهترین شکل ممکن حل کنند. انشاءالله که چنین مسائلی که باعث ناراحتی مهمانان شود پیش نیایند. اسلام بر تکریم و احترام به مهمانان تاکید فراوان دارد. از این رو مهمانانی که صرفاً برای مقاصد دینی و به ندای حضرت مسیح موعود علیه السلام می آیند باید تک تک مأموران و میزبانان به طور ویژه خدمت و تکریم کنند. این خدمت آنها باید صرفاً از روی عواطف فداکاری و در عین حال برای خواسته خداوند متعال انجام شود. آموزه های اسلام در مورد پذیرایی از مهمانان چیست و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم چه انتظاری از مهمان نوازی داشتند؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در یکی از موارد می‌فرمایند کسی که به خدا و روز قیامت ایمان دارد باید مهمانانش را گرامی بدارد. در ایام جلسه مردم از همه ملل مختلف می آیند و خلق و خوی متفاوتی دارند.
گاهی اوقات در مدیریت افراد با خلق و خوی متفاوت مشکلاتی پیش می آیند. مهمانان به دلیل ماهیت متفاوتی که دارند گاهی چیزی میگویند یا به گونه‌ای عمل میکنند که کار را برای فردی که وظیفه دارد یا وظیفه رسیدگی به آن مهمان را بر عهده دارد دشوار میکند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به ما دستور داده است که همیشه مهمانان خود را گرامی بداریم، زیرا این راه دیگری برای آزمایش ایمان است. بنابراین مأموران وظیفه باید همیشه اخلاق والایی داشته باشند و همیشه لبخند بر لب داشته باشند. خدمتگزاران خود داوطلبانه به میهمانان خدمت میکنند، پس باید به آن درجه‌ای برسند که خداوند متعال و رسولش از آنان میخواهند. اسلام به ما می‌آموزد که به چه سطحی از نمایش اخلاق عالی دست پیدا کنیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در این باره می‌فرمایند لبخند زدن به برادرت صدقه است، امر به معروف و نهی از منکر صدقه است، راهنمود دادن به گمشده یا نابینا برای تو صدقه است، برداشتن سنگ، خار یا استخوان از جاده برای شما صدقه است، یعنی زدودن هر گونه زباله، ریختن آنچه از سطل تو در سطل برادرت میماند برای تو صدقه است. اینها معیارهایی است که هر احمدی باید به آنها برسد. از آنجایی که توجه کارگران را به این موضوع جلب میکنم، به ویژه‌ای به آنها میگویم که همیشه خندان بودن یک ویژگی بسیار ستودنی است. گاهی اوقات موظفین وقت کمی برای خواب دارند و خسته می شوند و با وجود این به ما دستور داده شده که همیشه لبخند بزنیم و از صمیم قلب خدمت کنیم. همچنین اداره تربیت به ویژه‌ای و مأموران به طور عموم باید توجه داشته باشند که اگر دیدن شخصی خلاف حریم فضا و معارف ماست، او را با ملایمت و محبت نصیحت کنند. بعد از این به نشان دادن راه به دیگران اشاره شده است. تیم‌هایی برای نشان دادن راه به مردم تعیین شده‌اند. این گونه در جاهای مختلف تابلوهایی نصب می‌شوند که حاوی دستورالعمل‌ها و نشانه‌هایی است. با وجود این اگر کسی راهنمایی بخواهد باید بر اساس آن راهنمایی شود. لازم نیست فقط کسانی که این وظیفه را بر عهده دارند به دیگران اطلاع دهند. اگر انسان راهنمودها را می‌دانند، اخلاق حسنه حکم می‌کند که راه را به او نشان دهند و اگر نمی‌دانند به اداره مربوط راهنمایی کنند که بداند. همه می‌دانند که کمک به افراد دارای نقص جسمی یا بینایی یک مسئولیت اساسی است و این موضوع به همه یادآوری می‌شود. بنابراین نیازی به توضیح بیشتر در این مورد نیست. علاوه بر این اگر مهمانان یا شخص دیگری کیسه یا لیوان یک بار مصرف یا هر گونه زباله یا و غیره دیگری را در مسیر پیاده روی یا جای دیگری پرتاب کند، اگرچه اداره بهداشت و وظیفه تمیز کردن آن را دارد، اما در صورت مشاهده زباله کارکن باید آن را جمع کرده و در نزدیکترین سطل زباله دور بیندازد. ساماندهی باید اطمینان حاصل کند که سطل‌های زباله در نقاط مختلف گذاشته شده‌اند. در عین حال با توجه به شرایط ساماندهی باید اطمینان حاصل کند که هیچ کس چیز نامناسبی را در آنجا پرتاب نکند. همینطور کسانی که مسئول غذا هستند نیز باید مراقب مهمانان باشند. اگر غذا کم شود مؤدبانه برای مهمانان توضیح دهید که به دلیل کمبود اگر بتوانند غذا را تقسیم کنند همه میتوانند سهمی داشته باشند. معمولا احتمال وقوع این اتفاق بسیار کم است، اما در صورت بروز چنین شرایطی تیم‌های
سرمایه‌گذار باید با عشق و درایت بر آن برخورد کنند. همینطور بخش مدیریت ترافیک وجود دارد. گاهی اوقات ممکن است مشکلاتی در آنجا ایجاد شود، به خصوص زمانی که هوا بد است. در این مورد همچنین میخوام به مهمانان بگویم که به کسانی که در بخش ترافیک کار میکنند همکاری کنند. अच्छे अखलाक का मुजाहरा हमेशा करें। और इसी तरह दूसरे मुख्तलिफ शोबाजात हैं کسانی که در این بخش کار میکنند نیز باید بهترین اخلاق را از خود نشان دهند. همین گونه بسیاری از بخش‌های دیگر در جلسه سالانه وجود دارد. همه باید به هدایت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عمل کنند تا همیشه خندان باشند. خداوند متعال به همه کارگران وظیفه توفیق دهد تا به بهترین نحو خدمت کنند و جلسه از هر جهت برکت باد. هر احمدی باید مخصوصاً برای موفقیت جلسه دعا کند. خداوند متعال به ما توفیق دهد که این کار را انجام دهیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.